امروز اومدم با هم دیگه این میکاپ کیمیا تو عشق ابدی رو انجام بدیم. از یه کرم سبک استفاده میکنم، پخشش میکنم، یه کانسیلر میزنم که خیلی هم برای پوستم روشن نباشه. کیمیا خیلی خیلی خوشگله، از اون صورتایی داره که هر میکاپی بهش میاد. رژگونش خیلی مشخص نیست، ولی من این رنگ از کانتور الاز منو میزنم. ولی میدونی چی از عشق ابدی یاد گرفتم؟ اینکه زیبایی آدما واقعا به شخصیتشونه. این ممکنه خیلی زیبا باشی ولی انقدر شخصیت مزخرفی داشته باشی که همه زیبایی از چشم آدما بیفته. نقطه اینجا، یه نقطه اینجا. من اگه پسر بودم تو عشق ابدی شرکت میکردم و بر اساس ظاهر قرار بود انتخاب کنم، قطعا کیمیا رو انتخاب میکردم. از این رنگ برمیدارم میزنم به کل پلکم. این میکاپیه که به اکثر چهره‌ها میاد. فکر نکنم کیمیا پلک پایینش رو سایه زده باشه، ولی من میزنم. مداد مشکیمو برمیدارم میکنم تو چشممو، میزنم این ور. ترتمیزش میکنم. ببین چقدر خوشگل شد. یک کوچولو رژگونه پودری لب قهوه‌ای محو کشیده، محوش میکنم. روشم یه لیپ گلاس. حتما به هم بگید دفعه بعد میکاپ کدوم یکی از شخصیت‌های عشق ابدی رو انجام بدم.